心پایین. باشا بازم بیام خوبه جا به جا کنیم اینه درست کنیم دیگه روز آقا چیه Galari Kadi Isigan Seniasis Ashmotani Mores Yanasna Sini Wakaragani Kakiri Mores Bashar Turakanu Lawanu Kalmandani Galari Kadi Manolaka Filosmaila Isagan Shiari Awashin Musawa سواء كان في عثماني سيد جميل ومانو وانو السي فيرسي مدائما أبرك يلا Passo. چون من نبود
آگاهی رسانی به شما وظیفه سود کمتر فروش بیشتر جشنواره کوچک زنانه تشکیل داخل حوزه مونتور 280 تو مونتور زیر مادی مردم دامت 280 شرمه مازوتی کوچ شهرها مازوتی شیر انواع پیرامونی نمونه جشنواره تو به راسنشون داره سنی نمونه نذاشتن رقاصه برقصه دیر اومدی هرچی گفتم بیا دیر اومدی دیر اومدی
ما شما رو ندیدیم اونجا که همینجی بانک ملی دارن همینجا بو بیام اونجا میدونی که من در گذشته همیشه میبینم سوار